حرف تبدیل بکنیم بچه ها باید از دستور کانورت استفاده بکنیم. باید از دستور کانورت استفاده بکنیم. خب پس این از دریافت یک مقدار از ورودی. پس اگر من خواستم یک مقداری رو از ورودی در برنامه دریافت کنم، الگوریتم هایی که قبلا داشتیم، طولو بگیر، ارزو بگیر، حقوقو بگیر، ساعت کارکردو بگیر، اینا همه باید بگیره دیگه. همه اینا میشه کنسول دات رید لاین. خب حالا چی میخوایم بگیریم؟ رشته میخوایم بگیریم، عدد میخوایم بگیریم، عدد صحیح، عدد اعشاری، اینا همه با هم فرق میکنه بچه‌ها. اینا همه با هم فرق میکنه. پس بنابراین دقت میکنیم. بنابراین وقتی که میخوایم یک مقداری رو از ورودی بگیریم، سی شارپ یک دستور به ما میده کنسول دات رید لاین و خودش میگه این داره رشته میگیره از ورودی، تو تبدیلش کن به اون چیزی که میخوای. ما توسط دستور کانورت میایم چه کار میکنیم بچه‌ها؟ توسط دستور کانورت میایم تبدیل رو به اون چیزی که دلمون میخواد انجام میدیم که حالا دستور کانورت رو مفصل براتون توضیح میدم. اما اگر بخوایم که یک مقدار رشته از ورودی بگیریم دیگه تبدیل نمیخواد، همینجوری مینویسیم console.readline بره داخل نیم، مثلا یک مقدار رشته ای از ورودی دریافت میشه. پس دستور اولی که امروز خیلی مهمه دستور console.readline که توضیحشو دادم. دستور بعدی دستور نمایش. دقت کنید، دستور نمایش مقادیر روی خروجی هست. نمایش مقادیر روی خروجی، دستور نمایش. خب دستوری که برای نمایش مقادیر روی خروجی استفاده میشه بچه دستور write یا دستور write line هستش. دستور write یا دستور write line هستش. دستور write یا دستور write line، دستور write یا دستور write line دقت کنید که هدفش نمایش یک مقدار روی خروجی خواهد بود. هدفش نمایش یک مقدار روی خروجی خواهد بود. خب حالا فرقشون چیه؟ دستور write مقدار رو نمایش میده، در محل مکان نما باقی میمونه. در محل مکان نما باقی میمونه. دستور write line مقدار رو نمایش میده، میره اول خط بعد، میره ابتدای خط بعدی. نکته‌ای که خیلی مهمه اینجا حواستون بهش باشه اینه که دستور write و دستور write line قرار یک مقدار رشته‌ای رو نمایش بدن، یک پارامتر رشته‌ای یا یک پارامتر عددی. پس من در دستور write یا در دستور write line میام چی می‌نویسم؟ میام می‌نویسم اون مقداری که قراره چاپ بشه، مقدار چاپ شونده، اون مقداری که قراره چاپ بشه. حالا نکته خیلی مهمه اینجا که این مقدار چاپ شونده میتواند یک متغیر باشد، میتواند یک عبارت ثابت باشد. پس دقت کنید، مقدار چاپ شونده میتواند یک مقدار ثابت باشد، میتواند یک متغیر باشد. دقت شد؟ پس هم میتونه یه مقدار ثابت باشه، هم میتونه یک مقدار متغیر باشه. مثلا من میگم که کنسول دات، حالا همه رو با رایت لاین من مینویسم، هیچ فرقی هم نمیکنه بچه، شما میتونید با رایت بنویسید. خب دیگه حالا میخوایم وقت گرفته نشه، من مینویسم کنسول دات رایت لاین پرانتز باز 12 پرانتز بسته سمیکالون. به همین راحتی مقدار 12 روی مانیتور نمایش داده میشه. یا می نویسیم کنسول دات
رایت لاین داخل گیومه مثلا هلو پرانتز بسته نقطه ویرگول. پس ممکنه اینجوری بنویسیم کنسول دات رایت لاین هلو. ممکنه متغیر باشه، مثلا بنویسیم x مساویه با 13، بعد بگیم که کنسول دات رایت لاین x، کنسول دات رایت لاین x. حالا اون متغیره میتونه از هر نوعی باشه، مثلا y مساویه ولکام باشه، نقطه ویرگولا یادمون نمیره انشالله. بعد میگیم کنسول دات رایت لاین y، کنسول دات رایت لاین y. پس میتونه مقدار ما از نوع متغیر باشه. z مساوی با 13 و 25 صدم. بعد میگیم کنسول دات رایت لاین z. خب پس دستور کنسول دات رایت لاین میتونه یک مقداری رو برای ما روی مانیتور یا روی خروجی نمایش بده که این مقداره میتونه یک مقدار ثابت باشه. مثال زدیم براتون کنسول دات رایت لاین 12 یا کنسول دات رایت لاین هلو میتونه یک مقدار متغیر باشه. و حالا نکته بعدی مقدار چاپ شونده میتواند، اینجا نکته میخوام بگم، میتواند ترکیبی باشد. یعنی چی؟ یعنی هم مقدار ثابت باشه، هم متغیر باشه، چند تا متغیر باشه. مثلا فرض کن میخوایم بگیم که میخوایم اینو چاپ کنیم. دقت کنید، میخوایم اینو چاپ کنیم. your name is مثلا علی and your grade is مثلا 10. خب این مقدار رو میخوایم چاپ کنیم. ما اگر بخوایم این مقدار رو چاپ کنیم چی می‌نویسیم؟ دستورمون این میشه. دقت کنید با قرمز می‌نویسم. می‌نویسیم اولا فرض کن چند تا متغیر داریم. x برابر با علیه، اون نامه است. حالا فرض کن اصلا نامم از ورودی می‌خوایم بگیریم. پس x مساوی هست با کنسول دات رید لاین. خب x رو از ورودی گرفتیم، یه نامی هست یه نفر داده رفته تو x. بعد y هم فرض کنید که برابر با مثلا عدد 10. حالا ما میخوایم اینو نمایش بدیم. می نویسیم کنسول دات رایت لاین پرانتز باز، گیومه رو باز میکنیم. ببینید قشنگ دقت کنید. کنسول دات رایت لاین پرانتز باز گیومه باز. خب your name is دو نقطه. خب علی رو من اینجا نمیدونم که چیه، علی، حسن، رضا، بابک، امیر چیه. خب هر چی تو ایکسه یه دونه ببینید آکولاد باز میکنم، توش مینویسم 0، آکولاد میبندم، یه فاصله میذارم، ادامه پیام and your grade is دو نقطه. دوباره اینجا 10، من نمیدونم 10، 11، 15، 12 چنده، هر چی تو ایگرگه. پس دوباره یه آکولاد باز میکنم، یک، یه آکولاد. به ترتیب آکولادها 0، 1، 2، 3 میره جلو. به ترتیب آکولادها 0، 1، 2، 3 میره جلو. خب الان تموم شد پیام. گیومه رو میبندم، ویرگول x ویرگول y. حالا پرانتز رو میبندم، نقطه ویرگول، پرانتز رو میبندم، نقطه ویرگول.
خب الان نگاه کنید به این چه اتفاقی میخواد بیفته. ما اومدیم گفتیم که یه پیام ثابت، ببین این میاد جایگزین میشه با محتوای x، این میاد جایگزین میشه با محتوای y. خب پس چیزی که نمایش داده میشه اینه Your name is Ali and your grade is 10. اینو به ما نمایش میده. وقتی که این دستور کنسول صادر بشه اینو نمایش میده. اینجا که نوشتیم آکولاد 0 میاد مقدار x رو به ترتیب میذاره توی 0. اینجایی که نوشتید آکولاد y میاد مقدار y رو میذاره توی 1، جایگزین میکنه توی 1. پس اگر قرار شد توسط دستور کنسول دات رایت لاین یا رایت چند تا مقدار رو با پیام هایی در خروجی نمایش بدیم، فرمت دهی خروجی، تنظیم خروجی با استفاده از دستور آکولاد انجام میشه. با استفاده از دستور آکولاد انجام میشه. یه مثال دیگه میزنم دقت کنید. یک مثال دیگه بزنیم که فرمت دهی خروجی مشخص بشه. خب فرمت دهی خروجی مشخص بشه. قشنگ دقت بکنید لطفاً. فرض کنید که به شما میگیم بذارید من این تخته رو پاک کنم. خب فرض کنید به ما میگن که مثال نام و نام خانوادگی را دریافت کرده و سپس با پیامی مناسب نمایش دهید. خب ما میخوایم نام خانوادگی یکی رو از ورودی بگیریم بعد با پیام مناسبی نمایشش بدیم. خب فرض کنید که نامش رو میذاریم n، میگیم n مساویس با کنسول دات مثلا read line پرانتز باز و بسته. خب نامش رو گرفتیم n، حالا فامیلیش رو میگیریم مثلا f کنسول دات read line. خب نام رو گرفتیم، فامیلی رو گرفتیم، حالا میخوایم اینو نمایش بدیم با یه فرمت مناسب. میایم میگیم که کنسول دات رایت لاین پرانتز باز گیوم باز. خب حالا ببینید پیام your name is خب اینجا یه دونه آکولاد 0 میذارم، دوباره ادامه میدم and your family is، دوباره ببینید آکولاد 1. خب حالا گیوممو میبندم، پرانتزمو میبندم، نقطه ویرگول. قشنگ دقت کنید. کنسول دات رایت لاین your name is مقدار 0 اینجا قرار گرفت and your family is مقدار 1. حالا مقدار 0 و مقدار 1 چیه؟ میام در دستور با ویرگول مقدار دهی میکنم. ببین در ادامهش میگم ویرگول n ویرگول f ویرگول n ویرگول f. خب حالا اتفاقی که خواهد افتاد اینه، خروجی من اینه بچه‌ها، خروجی من این خواهد بود. قشنگ ببینید چیزی که روی مانیتور نمایش داده میشه میاد اینو برای من نمایش میده. خب میاد اینو برای من روی مانیتور نمایش میده، میگه your name is، به جای این قرمزه اون نام وارد شده رو میزنه، هر چیزی که ما وارد کردیم نام وارد شده و در آخرش به جای یکم در حقیقت فامیلی وارد شده خواهد بود. فامیلی
وارد شده. پس نام وارد شده و فامیلی وارد شده قرار میگیره. نام وارد شده و فامیلی وارد شده قرار میگیره به این صورت. خب و ترتیبش هم چجوریه؟ ترتیبش هم اینجوریه که اگر من بخوام اینو به شما نشون بدم با مثلا رنگ سبز، خب ببینید اینجا این 0 با n جایگزین میشه و این 1 با f جایگزین میشه. هرچی تو f با f جایگزین میشه و بنابراین با رنگ آبی اینجا ببینید اینجا اون n قرار میگیره و اینجا اون محتوای f قرار میگیره. خود n و f نه ها، محتواش. یعنی اینجا حواسمون باید باشه که اینا رو داریم از ورودی میگیریم. پس هر چیزی که کاربر من وارد کرده میاد و اینجا قرار میگیره. حواستون باشه n و f'i که از ورودی دریافت شده. بله دقیقاً بر اساس اندیساشون اینجا قرار میگیره. بر اساس اندیس هایی که کاربر وارد کرده بچه ها، بر اساس اندیس هایی که کاربر وارد کرده میاد و نظیر به نظیر چی میشه؟ اینجا مقدار دهی میشه. پس بنابراین توسط دستور رایت ما میتونیم برای خروجی یک فرمتی هم تشکیل بدیم، یک شکل مناسبی هم ترتیب بدیم، یک فرمت یا یک شکل مناسبی براش در نظر بگیریم. دستور رایت و دستور رایت لاین خیلی قشنگ میتونه عملیات فرمت دهی و قالب دهی رو برای ما نشون بده. حالا با این ترتیب میتونید حتی با دستور رایت و رایت لاین در محیط کنسول اپلیکیشن شکلم بکشید، یه سری تصاویر رو هم تولید بکنید. فرقی نمیکنه بچه‌ها، یه سری شکلک، یه سری شکل، یه سری فرمت در خروجی ها میتونید تولید بکنید. هیچ فرقی نمیکنه، هیچ فرقی نمیکنه. خب مقادیر 0 و 1 که در دستور رایت یا رایت لاین قرار میگیره اندیس هستن، یعنی ترتیب جایگزینی هستن. اولین متغیر در شماره 0 میشینه، دومین متغیر در شماره 1 میشینه، همینجور میره. اگه 20 هم داشتید تا 20 میرید. خب به ترتیب اینا جایگزین میشن. اصطلاحاً به اینا پارامتر اندیسی میگیم، ایندکس میگیم. و در دستور رایت و رایت لاین میتونیم با این اندیس دهی کار رو جلو ببریم. شروع اندیس ها در زبان سی شارپ 0. اینو همیشه یادمون باید باشه. هر چیزی رو بخوایم اندیس دهی کنیم با عدد 0 شروع میکنیم، از 0 شروع میکنیم. شروع اندیس در زبان سی شارپ یا به طور کلی در زبانهای خانواده سی از 0. پس بنابراین ما میتونیم به کمک دستور رایت یه فرمت مشخصی رو در خروجی تولید کنیم. یک فرمت مشخصی رو در خروجی تولید کنیم. کلاس رو ترک نکنید لطفا. امروز میخوایم که یک مقدار در رابطه با ویژوال استودیو و زبان برنامه‌نویسی سی شارپ باهاتون صحبت بکنیم و برنامه‌نویسی هایی رو که به صورت الگوریتم و فلوچارت انجام میدادیم ببریم داخل محیط ویژوال. بچه ویژوال استودیوی 2006 2007 تا 2000 حالا 16 17 فرقی نمیکنه. هر کدوم از این ویژوال استودیو ها رو روی سیستمتون نصب کردین میتونید وارد محیط بشید برای انجام دستورات برنامه نویسی. ما از محیط ویژوال استودیو استفاده میکنیم برای ورود به زبان برنامه نویسی مثلا سی شارپ.
خب بعد از اینکه نرم افزار ویژوال استودیو رو نصب میکنید بر روی سیستمتون، بعد از اینکه نرم افزار ویژوال استودیو رو نصب میکنید، انتخاب میکنید گزینه نیو پروژکت رو. گزینه نیو پروژکت رو انتخاب میکنید و اقدام میکنید به ایجاد یک پروژه جدید. بعد از اینکه گزینه نیو پروژکت رو انتخاب کردین، صفحه‌ای که براتون باز میشه به عنوان مثال گزینه ویژوال سی شارپ رو انتخاب میکنید. حالا میتونیم بگیم که میخوایم تحت ویژوال سی شارپ کنسول برنامه بنویسیم یا ویندوز فرم بنویسیم. فعلا شروع کار رو ما با کنسول اپلیکیشن انجام میدیم. پس گزینه کنسول اپلیکیشن رو انتخاب میکنیم. اینجا میتونید یک نامی رو و مسیری رو برای پروژهتون در نظر بگیرید و با انتخاب دکمه اوکی یک نیو پروژکتی در مود کنسول اپلیکیشن براتون ایجاد میشه و شما وارد در حقیقت فضای کنسول اپلیکیشن میشید برای برنامه نویسیتون. خب بعد از اینکه نیو پروژکت رو میزنید، انتخاب میکنید گزینه در حقیقت کنسول اپلیکیشن رو و نامی رو برای پروژهتون انتخاب میکنید، وارد محیط در حقیقت کنسول میشید. خب ببینید در محیط کنسول خود در حقیقت ویژوال استودیو برای شما یه سری قسمت هایی رو آماده کرده. یه نیم اسپیسی داره، یه کلاسی داره و یه مینی داره که ما برنامه رو در بخش مین می نویسیم. یعنی بین این دو بخشی که آکولاد باز و بسته دارید مشاهده میکنید، در این قسمت چه کار میکنیم؟ ما در حقیقت برنامه خودمون رو تایپ میکنیم. پس بین این دو بخشی که اینجا آکولاد باز و بسته هست محل خواهد بود که ما برنامه خودمون رو تایپ میکنیم. اولین دستوری که میخوایم بهتون یاد بدیم دستور همه دستورات در محیط ویژوال استودیو با کنسول شروع میشه. اولین دستوری که میخوایم بهتون یاد بدیم دستور کنسول. بله ببینید دستورش میاد خودش. کنسول دات نقطه میذارید، بعد زیر مجموعه ها فعال میشه. کنسول دات مثلا رایت یا رایت لاین. این دوتا دستور برای نمایش یک پیام به کاربر استفاده میشه. این دوتا دستور برای نمایش پیام به کاربر استفاده میشه. console.write یا console.write line. console.write برای اینه که ما یک پیام رو به کاربر نشون بدیم و console.write line پیام رو که نشون میده میره ابتدای خط بعد. یعنی در حقیقت یه لاین هم داره، اون لاین نیو لاین میشه، میره خط بعد. خب من الان console.write رو انتخاب میکنم، پرانتز رو باز میکنم، یه عبارتی رو میخوام نمایش بدم. مثلا گیومه رو باز میکنم، مینویسم هلو. گیومه رو میبندم، پرانتز رو میبندم، نقطه ویرگول. یادمون باشه که در انتهای همه خطوط دستور در زبان ویژوال استودیو C++, C Sharp, جاوا، PHP و دستوراتی که بعداً یاد خواهید گرفت در سال آینده، حتما یادتون باشه بچه‌ها که در انتهای همه خطوط نقطه ویرگول یا سمیکالون قرار بدید. نقطه ویرگول و یا سمیکالون قرار بدید. خب الان من یه خط دستور نوشتم، یه پیام رو دارم چاپ میکنم. console.write hello. دکمه استارت دیباگ اینجا یا کلید میانبر F5 اگر بزنید، اتفاقی که میفته عمل دیباگ انجام میشه روی ویژوال استودیوی شما. اگر خطایی داشته باشه خطا گرفته میشه، پیام خطا میده. اگر هم خطا نداشته باشه برنامه اجرا میشه. به همین صورتی که الان دیدید برنامه اجرا شد و برگشت. خب چقدر سریع، ما اصلا چیزی ندیدیم. برای اینکه بتونید خروجی برنامه‌تون رو ببینید، باید از برنامه بخواید که پس از اینکه خروجی رو به شما نشون داد چه کار بکنه؟
به خدمت شما عرض کنه که توقف بکنه تا شما ببینید. خب دستور دیگری رو استفاده خواهیم کرد به نام دستور کنسول. ببینید کنسول نقطه رید کی. یک دستوری داریم به نام رید کی. کنسول نقطه رید کی. رید کی یعنی یک کلید رو دریافت کن. هیچ کاری هم قرار نیست انجام بده. کنسول دات رید کی، یک کلید دریافت کن. خب حالا اگر من بیام اینجا یه بار دیگه برنامه رو ران کنم، این دفعه برنامه که اجرا میشه صفحه مشکی رنگ میمونه. من عبارت هلو رو میبینم، یعنی در حقیقت خروجی رو میبینم. حالا میتونم یک کلیدی رو بزنم و رید کی میشه و برنامه برمیگرده بیرون. پس بنابراین ما به همین راحتی تونستیم در محیط ویژوال استودیو قسمت مربوط به کنسول اپلیکیشن سی شارپ یه برنامه کوچولو بنویسیم. console.write یا console.writeLine بچه ها برای دریافت یک مقدار از ورودیه. برای دریافت یک مقدار از ورودی می باشد. خب بیایم یه برنامه خیلی ساده با هم طراحی بکنیم. یه برنامه خیلی ساده با هم طراحی بکنیم. مثلا میخوایم پیام بدیم که 2 تا عدد وارد کنید. خب پس من میام میگم کنسول دات رایت پرانتز باز گیومه رو باز میکنم پلیز اینتر تو نامبرز. 2 تا عدد وارد کنید. پرانتزم رو میبندم سمیکالون. برنامه رو یه بار دیگه اجراش میکنم. یه بار دیگه برنامه رو اجرا میکنم. ببینید چه اتفاقی افتاد. هلو پلیز اینتر تو نامبر افتادن همه تو یه خط. یعنی همه به هم چسبیدن. حالا میام هلو رو تغییر میدم بچه ها. می نویسمش رایت لاین. پس به جای رایت می نویسم رایت لاین. ببینید رایت لاین. خب حالا دوباره برنامه رو اجرا میکنم. نگاه کنید. این دفعه هلو در سطر اوله، اینتر تو نامبرز میاد در سطر دوم و علامت چشمک زن منتظره که ما عدد وارد کنیم. خب حالا برای دریافت عدد در زبان سی شارپ از دستور رید یا رید لاین استفاده میکنیم. پس من باید بیام 2 تا متغیر تعریف کنم. مثلا اینتیجر A و B. اینتیجر A و B. خب A و B رو دریافت میخوام بکنم الان. میگم خب اینتیجر A اینتیجر B. حالا بیام بگم چی؟ بیام بگم A مساوی هست با A مساوی هست با کنسول دات رید مثلا لاین یا رید پرانتز باز پرانتز بسته نقطه ویرگول. خب کنسول دات رید پرانتز باز پرانتز بسته نقطه ویرگول. حالا ببینیم چه اتفاقی میفته. یه بار اجرا کنیم. دقت کنید بچه‌ها. یه بار اجرا کنیم. اتفاقی که اینجا افتاد اینه. هلو رو داد. گفته که پلیز اینتر تو نامبر. مثلا من یه عدد میدم 5. خب رید کی میکنه میاد بیرون. هنوز کاری انجام نمیده. حالا من میام اینجا همین خط رو تکرار میکنم برای مقدار بعدی بچه‌ها. برای مقدار بعدی. خب یعنی الان میخوام متغیر بعدی رو از ورودی بگیرم. پس برای مقدار بعدی می نویسیم B مساوی با کنسول دات رید پرانتز باز پرانتز بسته نقطه ویرگول. خب من A رو از ورودی گرفتم، B رو از ورودی گرفتم، یه متغیر تعریف میکنم به نام C، قرار میدم A به اضافه B. A به اضافه B و بعد میام یک پیام میدم. مثلا میگم کنسول دات رایت پرانتز باز گیومه باز مثلا
ریزالت یا بنویسیم A به اضافه B اصلا A به اضافه B مساویه. خب حالا ما میخوایم این جواب رو نشون بدیم. یه بار من اجراش بکنم تا اینجا. خب 2 ما اومدیم چیکار کردیم؟ ما اومدیم گفتیم که یه پیام دادیم لطفاً 2 تا عدد رو وارد کن. بعد اومدیم 2 تا متغیر تعریف کردیم، یکی متغیر A یکی متغیر B. بعد اومدیم توسط دستور console.read A رو از ورودی گرفتیم و در حقیقت console.read کردیم، B رو هم از ورودی گرفتیم. خب بعد اومدیم یه متغیر تعریف کردیم به نام C، گفتیم A رو با B جمع کن. بعد اومدیم که این مقدار رو روی خروجی چاپ بکنیم، یعنی در حقیقت A به اضافه B رو بیاریم روی خروجی و چاپش بکنیم. خب حالا میخوایم این قسمت رو با هم انجام بدیم. دقت کنید. خب دستور console.read و console.readline، پس گفتیم مقداری که از ورودی میگیره به صورت یک رشته از ورودی میگیره و ما چون اینجا A و B مون از جنس عدد هست باید توسط دستور مثلا int dot parse، میبینید int dot parse، خب پرانتز رو باز میکنیم console.read این دات پارس میگه اون محتوای داخلی که بهت داده شده اینو تبدیلش کن به چی؟ اینو تبدیلش کن به اینتیجر. پس از دستور تبدیل استفاده میکنیم int dot parse. خب دات مثلا این دات پارس پرانتز باز کنسول دات مثلا رید یا رید لاین. خب توسط دستور این دات پارس ما میتونیم تبدیل کنیم، ما میتونیم این رو تبدیل کنیم به نوع داده مورد نظر خودمون. ببینید پس اومدیم چیکار کردیم؟ اومدیم گفتیم که توسط کنسول دات رایت لاین یه دستور این شد کنسول دات رایت یا رایت لاین. اومدیم که یه پیام نمایش دادیم مثلا هلو. بعد اومدیم گفتیم کنسول دات رایت کن، یه پیام دیگه دادیم لطفاً 2 تا عدد وارد کن. خب حالا میخوایم 2 تا عدد بگیریم. نحوه تعریف متغیر رو بهتون توضیح خواهم داد. فعلا به صورت موقت اینو بدونید که اینتیجر A و B، مثلا من 2 تا عدد از نوع اینتیجر تعریف کردم. حالا اینتیجر چی هست؟ نوع داده عددی صحیح، یادتون باشه نوع داده عددی صحیح. پس اینتیجر A و B 2 تا عدد صحیح رو گفتیم به عنوان ظرف در نظر بگیر. بعد گفتم که console.read کن یا console.readline کن، عدد رو بگیر تبدیلش کن به اینتیجر بذارش تو A. عدد رو بگیر تبدیلش کن به اینتیجر بذارش تو B. چرا این دات پارس رو می‌نویسیم؟ این برای اینکه تبدیل کنه به اینتیجر. گفتیم دستور رید یا دستور رید لاین 2 تا مقدار از ورودی میگیره، ولی مقداری که از ورودی میگیره به شکل رشته از ورودی میگیره. یادتون باشه به شکل رشته از ورودی میگیره. بعد میایم A و B رو با هم جمع میکنیم میذاریم توی C مثلا. خب توی C حالا میخوایم چیکار کنیم؟ حالا میخوایم اینو چاپ کنیم. اگر بخوایم اینو چاپش بکنیم میایم از دستور رایت استفاده میکنیم، میگیم I به اضافه B، حالا این رایت بشه مثلا چی؟ بذارید اینم خب فعلا تا اینجا رو یه بار اجرا کنم براتون. خروجی رو ببینید. اتفاقی که الان داره میفته ببینیم. بله برنامه ران شد. خب 2 تا عدد وارد کن، مثلا من یه عدد رو وارد کردم عدد بعدی رو هم وارد کردم. ببین 2 تا عدد رو از ورودی برای من گرفت، عدد 2 رو گرفت عدد 3 رو هم گرفت.
حالا باید چیکار کنیم؟ باید بریم اینا رو جمع کنیم. برای اینکه عدد اولم بیاد سر خط میتونیم اینجا دستورمون رو به جای رایت بنویسیم رایت لاین. دقت کنید این رو تبدیلش کنیم به رایت لاین. فقط یه نکته ای توی اینجا باید حواستون باشه که بعضی از حروف کوچیک و بزرگ رو رعایت کنید. مثلا لاینی که می نویسید حتما الش باید با حرف بزرگ نوشته بشه. حتما الش با حرف بزرگ نوشته بشه. خب یادداشت بکنید تیک برنامه رو. خب یه دستور دیگری داریم به نام دستور بذارید من اینجا بچه یه نقطه ببینید اگر کنار خطوط خب یه دونه کلیک بکنید ببینید اینجا توی این محدوده اگر یه دونه کلیک بکنید چه اتفاقی میفته؟ یه نقطه توقف براتون تعریف میکنه که شما میتونید مثلا اونجا وایستید توقف کنید. خب یه بار من اینو اجرا بکنم. این نقطه توقف ببینید به چه درد ما میخوره. ببینید الان مثلا من اینو میزنم 2 میزنم 3 اینتر. خب الان اومده روی نقطه توقف من. میبینید اینجا وایستاده. من اگر روی B موس رو نگه دارم داره به من میگه B داخلش مقدار 3، A داخلش مقدار 2 یا C داخلش هنوز 0 چون هنوز 2 با 3 جمع نشده. خب یه نقطه توقف اینجا درست میکنم. اینو ران میکنم یکی رد میشه. حالا ببین مقدار C شد 5. خب الان اینجا داره یه پیام چاپ میکنه و میخواد مقدار C رو به ما نمایش بده. یه اجرای دیگه بکنیم رد میشه و میاد روی خروجی و بعدش هم برنامه با یه ریتکی چی میشه؟ تموم میشه. پس این نقطه های توقف رو اصطلاحاً در برنامه نویسی بهش میگیم چی؟ بهش میگیم برای تریس کردن. یعنی ما بخوایم برنامه رو خط به خط تریس بکنیم. خط به خط چیکار کنیم؟ تریسش بکنیم. یه دستوری داریم به نام دستور کانورت. خب دستور کانورت تو یا دستور مثلا تو استرینگ. بذارید کانورت رو بنویسم. خب مثلا convert to string پرانتز باز حالا C پرانتز بسته. یعنی ما میخوایم چیکار کنیم؟ ما میخوایم این C که حاصل جمع دو تا عدده تبدیل بشه به چی؟ تبدیل بشه به string. convert dot to string C convert dot to string C. خب اجرا میکنیم.
نقطه های در حقیقت دستگیره رو هم برداشتم. نگاه بکنید. 2 3. خب اینجا جواب convert to string شد، توی console.write نمایش داده شد. حالا بذارید میتونیم اینو تو 2 تا در حقیقت کنسول هم ببریم. مثلا console.write خب پرانتز باز مثلا convert to string C نقطه ویرگول اینجا یادمون نره. خب پس تیکه تیکه کردن دستورات هم میشه توسط شما انجام بشه. ببینید الان اینجا چیکار کرد؟ عدد 2 رو گرفت، عدد 3 رو گرفت، 2 رو با 3 جمع کرد و جواب 5 رو نشون داد. 2 تا پیام هم اولیش به ما داده بود، 2 تا پیام هم به ما داده بود. خب این تیکه برنامه‌ای که الان ما با هم نوشتیم از اینجا تا اینجا، این تیکه برنامه الگوریتم و فلوچارت رو قبلا نوشته بودیم. 2 تا عدد بگیره با هم چاپ کنه. ببینید وقتی میریم تو زبان یه مقدار دست و پاگیر میشه. باید قوانین و قواعد زبان رو رعایت بکنیم. باید قواعد و قوانین زبان رو رعایت بکنیم. من یه فاصله بندازم. این 2 تا فقط پیام بود. پس دستورش هم console.write یا console.writeLine بود. آخر همه خطوط نقطه ویرگول میذاریم. اینجا آ و ب به عنوان 2 تا متغیر تعریف شدن از جنس اینتیجر یعنی عدد صحیح. اینجا 2 تا عدد رو از ورودی دریافت کردیم بچه‌ها. دریافت 2 تا عدد توسط دستور console.readline انجام شد. گفتیم console.readline فقط مقدار رو به صورت رشته میگیره. توسط دستور int.parse تبدیلش کردیم به اینتیجر. بعد اومدیم اینجا گفتیم که حالا آ رو با ب جمع کن بذار تو سی. پس سی هم یه ظرف از جنس اینتیجر گرفتیم، آ رو با ب جمع کردیم گذاشتیم داخلش. بعد گفتیم که آ رو نمایش بده، به یه شکل قشنگی به ما نمایش داد و بعدم ریدکی کردیم که بیاد بیرون. حالا دستورهایی که اینجا استفاده کردیم، یکی دستور پارس بود که دستور پارس برای این هستش که رشته رو تبدیل کنه. مثلا int.parse رشته رو تبدیل میکنه به اینتیجر. int.parse رشته رو تبدیل میکنه به اینتیجر. حالا int یعنی عدد از نوع اینتیجر که انواع داده ها رو بهتون خواهم گفت. فعلا میخواستم امروز برید و مشغول نصب نرم افزار ویژوال استودیو بشید. یه تمرین ساده گفتم که محیط ویژوال استودیو رو یه مقدار درک بکنید. خب دستور رید کی توقف میکرد، دستور رایت نمایش میداد، دستور رید دریافت میکرد از ورودی. این میشه یه برنامه خیلی ساده در محیط سی شارپ. یک برنامه خیلی ساده در محیط سی شارپ. حالا یه برنامه دیگه هم دوباره می نویسیم.